شماهایی که این ویدیو رو میبینین احتمالاً به دو دسته میشین. دسته اول اونایی که کلی لوازم آرایشی دارین و دسته دوم اونایی که محصلین، دانشجوین یا حالا دانش آموزین و کلی لوازم تحریر دارین. و شاید هم جزو دو تا دسته با هم باشین. و حالا جزو هر دسته‌ای که باشین، چه لوازم آرایش چه لوازم تحریر، احتمالاً یه چیزی دوست دارین، یه کیفی، یه جامدادی که این وسایل رو بذارین توش و اونم نه هر وسیله‌ای، نه هر کیفی، نه هر جامدادی، یه کیف و جامدادی خاص که با هنر دست خودتون بافته شده باشه و هر جایی بدرخشه و خودتون با افتخار و آرامش بهش نگاه کنین که امروز ویدیومون دقیقاً همین رو به قرار بهتون بده. یه جامدادی خاص که همینجوری که طبق تصویر میبینین کلی جا داره که البته سایزش طبق سلیقه خودتونه و میتونین جامدادی بشه، میتونه کیف لوازم آرایشی بشه و خلاصه که کلی کاربرد داره و کلی هم جا داره که میتونین قشنگ ازش استفاده کنین و لذت ببرین. من برای این بافت تقریبا از 200 گرم مروارید پلاستیکی یا همون پلیمری سایز 8 نوع تراشه استفاده کردم و همچنین تقریبا از 200 عدد مروارید پلاستیکی سایز 8 یه رنگ دیگه و تقریبا 25 متر نخ ماهیگیری شماره 7 و همچنین تقریبا 10 متر نخ ماهیگیری شماره 3 هم واسه اتصالاتمون میخوایم. و در آخر همچنین یک عدد زیپ که طولی که داره بر اساس طولیه که میخواین جامدادیتون داشته باشه بر اون اساس خرید کنین و مال من همجور که میبینین تقریبا 22 سانت هست. برای شروع تقریبا 2 متر نخ جدا کنین و حالا 6 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون. به این شکل 6می و یا همون آخری رو بیارین سر نختون و توی دستتون نگه دارین. به این شکل سر دیگه نخ رو به صورت مخالف وارد همین مهره آخر کنین. به این صورت دو انتهای نخ رو به هم بچسبونین یا به اصطلاح همسر کنین و بعد محکم بکشین. به این صورت اولین خونمون که یه خونه 6 تایی یا همون حاوی 6 تا دونه مهره هست تشکیل شد. برای بافت خونه بعد 5 تا دونه مهره برمیداریم و میندازیم داخل یکی از سرای نخمون. فرقی نداره کدوم. به این شکل 5می و یا همون آخری رو میاریم سر نخمون، توی دستمون نگه میداریم و با سر دیگه نخ میبافیم. به این شکل که به صورت مخالف از همین مهره آخر ردش میکنیم. دو انتهای نخ رو به هم میچسبونیم و همسر میکنیم یا میکشیم. این همسر کردن رو تا 2-3 تا الی 4 تا خونه آخر اول ادامه میدیم، چون که در ابتدا نخمون جدیده و ثبات نداره و اگه این کار انجام ندیم در ادامه یه سرنخمون کوتاه یه سرنخمون بلند میشه. اینو تا 3-4 تا خونه اول ادامه میدیم، بعدش دیگه نخ به ثباتی میرسه میتونیم عادی بکشیم. حالا اینم از خونه دوممون که یه خونه 6 تایی هست. به این شکل برای ادامه بافت الان بچه ببینید یه نخ پایین داریم به سمت این بافتمون، یه نخ بالا داریم به سمت بیرون بافتمون. این نخ پایینیه رو از این مهره کناریش این مهره رد کنیم. چهار تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل این نخ بالاتون و با نخ پایین ببافین. به این شکل آخری رو میگیریم توی دستمون و با سر دیگه نخ همسر میکنیم و میکشیم. به این صورت سومین خونمون هم که یه خونه 6 تایی هست تشکیل شد. خونه بعد رو هم دقیقا همین روتینی که تو این خونه رفتیم، اینجا نخ پایینمون اون نخی که به سمت بافت هست رو از مهره کناریش رد میکنیم. این مهره و 4 تا دونه مهره میندازیم داخل نخ بالا و میبافیم. اینجا دیگه لازم نیست همسر کنیم،
محکم فقط دو سر نخ رو بکشیم. به این شکل 4مین خونمون هم که یه خونه 6 تایی هست تشکیل شد. همین روند بافت رو ادامه بدین. 2 تا خونه دیگه به همین شکل ببافین. خونه آخر رو که خونه 7مون هست میام که با هم دیگه ببافیم. خیلی خوب. همینجور که میبینین من 2 تا خونه بعدی رو هم بافتم و الان رسیدم به خونه آخر، خونه 7مون. اینجا بچه‌ها نخ پایین رو علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم رد میکنیم. در مجموع از این 2 تا مهره به این شکل اینجا 3 تا دونه مهره برمیدارین، میندازین داخل یک از سرای نختون، فرقی نداره کدومو میبافین. به این شکل بچه ها. اینم از اتمام این قسمت از بافتمون که یه حالت گله که حاوی 6 تا گل برگه. نگاه کنید این یه خونه وسط، یه خونه 6 تاییه و 6 تا خونه 6 تایی هم دورشه. حالا میخوایم بافتمون رو ادامه بدیم. به این شکل که بچه الان ببینید اینجا که نخ پایینمونه به سمت بافت، این نخ بالامونه که همین شکلی. این نخ پایین رو از این مهره کناریش نگاه کنین، این مهره رد کنین. این مهره به این شکل. حالا اینجا 4 تا دونه مهره بردارین، بندازین داخل همین نخ بالا و ببافین. به این شکل اولین خونه از این قسمتمون که یه خونه 6 تایی هست تشکیل شد. بچه اینجا بافتمون قراره به ترتیب یکی در میون خونه‌های 6 تایی و 5 تایی باشه. این 6 تایی رو که بافتیم، خونه بعد پس یه خونه 5 تاییه. بچه یه روتین داره که علامتون یاد میدم که شما بتونید خودتون ادامه بدید. برای بافت خونه 5 تایی نخ پایین رو از مهره کناریش نگاه کنین، این مهره رد کنین. به این شکل اینجا 3 تا دونه مهره بردارین، بندازین داخل نخ بالا و ببافین. به این شکل خونه 5 تاییمون تشکیل شد. خونه بعد با توجه به چیزی که بهتون گفتم یه خونه 6 تاییه. برای بافت خونه 6 تایی روتینمون اینه که نخ پایین رو علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم رد می‌کنیم. در مجموع از 2 تا دونه مهره کناری. به این شکل 3 تا دونه مهره برمیدارین و میندازین داخل نخ بالا و میبافین. به این شکل این خونه 6 تاییمون هم تشکیل شد. بچه همین روند بافت رو ادامه بدین به ترتیب یه خونه 5 تایی، الان در ادامه 5 تایی 6 تایی 5 تایی 6 تایی، یکی در میون همین بافت رو ادامه بدین. روتین خونه 5 تایی 6 تایی هم با توجه به این 2 تا خونه آخره که با هم دیگه بافتیم، همین رو ادامه بدین. خونه آخر رو میام که با هم دیگه ببافیم. الان می‌خوایم خونه 5 تایی ببافیم. چیکار می‌کنیم؟ اینو بگین و برید ادامه بدین. دقیقاً نخ پایین رو از مهره کناریش رد می‌کنیم و با 3 تا دونه مهره داخل نخ بالا بافتمون رو تکمیل می‌کنیم. من میرم میبافم، شما بریم ببافین و بیاین که با هم دیگه ادامه بدیم. خیلی خوب بچه‌ها، من بافتم رو ادامه دادم و الان رسیدم به خونه آخرم که یه خونه 5 تایی هست.
بچه قبل از اون بیاین چک کنین. از خونه اول میشمارم واسهتون تا اینجا ببینین تعداد و همه اینا رو اوکی بافتین که یه جای اشتباه نکرده باشین. اول خونه 6 تایی، 5 تایی، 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 6 تایی و در آخر همین خونه ای که قراره با هم دیگه ببافیم یه خونه 5 تایی. برای بافت این خونه بچه‌ها اینجا نخ پایین رو علاوه بر این مهره کناریش از این مهره کناریش هم رد کنین، از 2 تا مهره. اینجا 2 تا دونه مهره بردارین. بچه اینجا میخوایم از بافت گرهی استفاده کنیم. 2 تا دونه مهره رو در ابتدا بندازین داخل یه سر نختون. فرقی نداره کدوم. به این شکل. این آخریه رو بگیرین توی دستتون. همین سر نخ رو که الان مهره داخلش هست برگردونین دوباره داخل مهره. یه بافت گره‌طور به وجود میاد به این شکل که سر دیگه نخ رو از زیر این گره میارین بیرون. 2 سر نخ رو محکم میکشین. بچه ها یه گره به وجود میاد همینجور که دارین میبینین. این گره رو ببرین داخل این مهره تا داخل بافتتون پیدا نباشه. همینجور این سر نخ رو میکشم و گره هم میره داخل این مهره و دیگه توی بافتم پیدا نیست، تمیزی بافتم رو نمیگیره. الان اینجا این قسمت از بافتمونم دوباره به این شکل به اتمام رسید. حالا بچه‌ها 2 سر نخ من کوتاه شده. من اینجا میخوام به شما فلسفه اضافه کردن نخ جدید رو بگم. به این صورته که در ابتدا باید موقعیت نختون رو قبل از اینکه ردش کنین به خاطر بسپارین. اینجا ببینین نختون از چه مهره‌ای رد شده، 2 سرش کجاست. اینو حالا به خاطر بسپارین بریم ادامه کار. اینجا میخوایم 2 سر نخمون رو رد کنیم. اولا بچه‌ها وقتی که میگم کوتاه شده یعنی چی؟ یعنی 2 سر نختون هر کدومش به 15-20 سانت آخرش برسه هر سر نخ. اون موقع نختون کوتاه شده. حالا باید اینجا اولا که اون سر نخ رو که یه سرش نخش رو نگه دارین که این گره بیرون نیاد. حالا با اون یکی سر نخ شروع کنین رفتن بین بافت. محکمم بکشین. دقیقاً باید بریم بین جایی که نخ هست. یهو مثلا از اینجا بچه‌ها وصل نشین اینجا این نختون بیفته وسط بافت، تمیزی بافت رو بگیره. همین شکلی از هر جایی که نخ هست شروع میکنین بافتتون رو، نختون رو رد کردن به همین شکل. حالا اینجا گره داریم، یکم با این نخمون بریم. بعد که گرهمون ثابت شد میتونیم با اون یکی سر نخم شروع کنیم به رد کردن. اینجوری دیگه این قسمت از بافتمون باز نمیشه، یکم هم بافتمون صاف و صوف و محکم تر میشه به این شکل. حالا من همین شکلی میرم بافتم رو 2 سر نخم رو رد میکنم بین بافت. به جایی که مورد نظرم بود اوکی شد دیگه کارم میام تا بهتون بگم چیکار کنیم. خیلی خوب بچه‌ها ببینین من 2 سر نخم رو رد کردم. این قسمت دیگه باز نمیشه و بافتم هم محکمتر و بهتر شد. حالا اینجا باید چیکار کنین؟ باید بیاین 2 سر نختون رو از انتها بگیرین و قیچی کنین. به همین راحتی. به این شکل. اینم از این قسمت از بافتمون. حالا برای ادامه بافتمون دوباره تقریبا 2 متر نخ جدا کنین و اینجا بچه‌ها بهتون گفتم که وقتی که قبل از اینکه نختون رو رد کنین لوکیشنش رو به خاطر بسپارین. یادتون میاد به چه شکل بود؟ کجا بود؟ این شکلی بود که نخ من از یک از این مهره‌های خونه‌ای 5 تایی رد شده بود به این شکل صورت. حالا بچه‌ها در ادامه من میخوام از مهرهای یه رنگ دیگه استفاده کنم. شما میتونید با همون رنگ قبلی ادامه بدین ولی همونجور که دیدین توی اینترو اون جایی که من میخوام این رنگ دیگه ای باشه. حالا من دارم از رنگ سفید استفاده کنم. شما هر رنگی که دلتون میخواد میتونید استفاده کنین یا با همون مهر قبلیاتون بافتتون رو تک رنگ ادامه بدین. حالا برای ادامه 3 تا دونه مهره بردارین بندازین داخل یه سر نختون. فرقی نداره کدومو ببافین. همسر کنین و بعد بکشین.
به این شکل خونه اولمون که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. این مهرش آبیه، 3 تا مهره دیگهش سفیده. برای ادامه بافت بچه‌ها وارد یه روتین میشیم به این شکل که نخ پایینتون از مهره کناریش رد میشه و با 2 تا مهره بافت میشه. به این صورت که اول رد کنیم، 2 تا دونه مهره رو بندازین داخل این نخ بالاتون و ببافین. همسر و بکشین. به این صورت دومین خونمون هم که یه خونه 4 تایی هست به این شکل تشکیل شد. خونه‌های بعد رو هم دقیقاً با همین روتین این خونه نخ پایین از مهره کناریش رد میشه، این مهره، و با 2 تا دونه مهره بافت میشه. به این شکل هم از خونه سوم. بچه‌ها همینجور بافت رو ادامه بدین و همین روتین رو ادامه بدین تا دور این قسمت دایره شکلمون رو بگیره، دور بافتمون رو بگیره. خونه آخر رو میام که با هم دیگه ببافیم. خیلی خب بچه‌ها، من بافتم رو ادامه دادم. بچه‌ها راستی اگه اینجا با نختون کوتاه شد، با توجه به فلسفه اضافه کردن نخ، هر نختون کوتاه شد رد کنین و اضافه کنین نخ جدیدتون رو. حالا اینجا من کل این بافت رو این دور رو انجام دادم و الان رسیدم به خونه آخرم. برای بافت خونه آخر بچه‌ها این نخ پایینتون رو علاوه بر این مهره کناری، این مهره ببینین، از این مهره هم نختون رو رد کنین. به این شکل یه دونه مهره بردارین، حالا بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و ببافین. به این شکل. اینم از بافت این قسمت و این ردیفمون. بچه حالا اینجا من نخم کوتاه شده، میرم دو سرش رو رد میکنم تا این قسمت دیگه باز نشو، بافتم محکم شو، میام که با هم دیگه ادامه بدیم. خیلی خب بچه، من نخم رو رد کردم رو، اضافیش رو هم بریدم. الان میخوایم ادامه بدیم بچه ها. ادامه بافتم دقیقاً همین کاریه که توی این ردیف آخر، این ردیف سفید رنگم کردم. الان واسه شروع ردیف جدید همون جایی که نخم بود توی یکی از این مهره‌های این لب نخم رو رد میکنم. حالا فرض میکنم این همون نخ قبلیه. الان میخوایم شروع کنیم ردیفمون رو. واسه شروعش 3 تا دونه مهره بردارین. الان من چیز شده دیگه، با همون مهره‌های آبی رنگم میخوام ادامه بدم. همین تیکر رو فهم میخواستم متفاوت باشه. بندازین داخل یه سر نختون و با سر دیگه این نخ ببافین. نخ جدیده تا 3 تا خونه اول همسر کنیم و بعد بکشیم. به این شکل اولین خونه‌های بعد رو هم دوباره وارد همون روتینمون میشیم که هر کاری دقیقا همون کارهایی که توی ردیف قبلی کردیم. ردیف پایین نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم. دو تا دونه مهره میندازیم داخل نخ بالا و میبافیم.
به این شکل اینم از خونه دوم. خونه‌های بعد رو به همین ترتیب ادامه بدین، ببافین. بچه اینجا کامل ردیف رو نبافین. من میرم ادامه میدم، چند ثانیه دیگه بهتون میگم که دقیقاً چیکار کنین. خیلی خب بچه ها، ببینین من اینقدر بافتم رو ادامه دادم. الان اینجام و این 3 تا خونه آخرمه که این ردیفم تکمیل شه. اینجا بهتون گفتم این ردیف رو کامل قرار نیست ببافیم. به چه میزانه؟ ببینید بچه ها، به میزانیه که شما به زیپتون بستگی داره. زیپتون رو بیاین بذارین این قسمت. خب ببینید که این زیپ تا کجا رو اشغال میکنه. الان ببین واسه من از اینجاست تقریبا تا اینجا، یعنی من باید اینجا این یه خونه دیگرم ببافم که اوکی بشه. زیپتون رو اینجوری میذارین از ابتدای بافت و میبینین که تا کجاست. اون تا همون جا رو بافت رو ادامه میده. یعنی من اینجا رو بعد یه خونه دیگر رو ببافم. حالا خونه آخرتون رو به چه شکل میبافین؟ 2 تا دونه مهره برمیدارین، اینو میندازین داخل نخ پایین رو میبافین. به این شکل بچه ها. الان شما این قسمت رو میبینین، اینجا شروع میشه این ردیفمون میاد تا همینجا به این تعداد و اینجا 2 تا خونه این وسط خالیه و بهتون گفتم که بر چه اساسی باید این رو اوکی کنین. و حالا میخواین ردیف بعدی رو شروع کنین. اگه نختون کوتاه شده رد کنین، نخ جدید اضافه کنین و به این شکل الان واسه شروع 3 تا دونه مهره برمیدارین، میندازین داخل این سر نخ که به سمت این فضای خالی هست و میبافین. به این شکل و حالا همین روند بافتتون و همون روتین همیشگیمون رو که نخ پایین از مهره کناریش رد میشه، داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره انداخته میشه و بافت میشه. همین رو ادامه بدین. هر جا نختون کوتاه شد نختون رو رد کنین، با توجه به فلسفه اضافه کردن نخ اضافه کنین و همین شکلی بافت رو ادامه بدین و همین شکلی هی ردیفای این شکلی ببافین و تعداد ردیف ها رو بیشتر کنین. تعداد ردیف ها هم بستگی به طول زیپتون داره که حالا من چند ثانیه دیگه میام بهتون میگم که دقیقاً چجوری ادامه بدین.